سلام دوستان، خدا کنه حال شما خوب باشه. من این موتیف بافتم تا اینجا را بزرگ کنم، اندازه تقریبا اندازه دستم شده. شما خواستین میتونین بزرگتر ببافین یا از این کوچکتر ببافین. خلاصه من مقدار بافتم. یعنی که من وقتی که برگشتم میسون تا یه اندازه را یک دفعه دیست خود سرش میمانم که زیاد شد یا کم شد که اندازه دیست دمر شود. مثلا این اینجا این لیفه این از اینجا تا اینجا را دیست دمر تقریبا یک خورده کمه که تنگه. یک چندانی دیگه هم ببافم بسوقه تا دوباره برمیگردم میسون. دیگه این دور نمیزنیم ایتن همیت میبافیم برمیگردیم میبافیم برمیگردیم. حالا من میخوام برگردم میسون یک تا دو تا ببافم باز برگردم. این حال خوب شد. لیری که از اینجا تو بافته برو میرم بافته برو یک دانه چیز میشه. باز میر که وقتی برگشتیم دیگه از نزدیک از نمیبافیم، از خانه دومی میبافیم. دیگه نیاز نیست خود بزرگ کنه، جمعترش خوب داره. دوستان در آخر که رساندم دیگه یک دانه دیگه این اضافه نمی بافم که این سون باز شده میره. این باید صاف تقریبا صاف بای بالا.
دیگه اینطوری چیز نشه. اگه اینجا یک تا ببافم این سون میره دیگه خوب معلوم نمیشه. این دیگه اینج نمیبافم چیزی. بازم 3 تا زنجیر میزنم، دوباره برمیگردم اینطوری از دیگه طرفش. باز از اولی نمیبافم، از دومی. البته تا آخر ریتو نمیکنم. همین یک چند خانه چند ردیف اوله تا آخر رقم بکنی که دانه کم کنی از اونجا باز بخی باریک میشه، دست یادم نمیره داخلی لیف. دوستا زمانی که این بافتی که بذارم اینطوری که بافتی میره که جای دستشه که از اینجا داخل لیف شد اینطوری دیست. این بغل قدیزی بغل یک خورده این نخ خوده شول بگیرین، سوستر بگیرین که اینا زودتر بیای اینطوری بالا. اینی وسط کاره یک خورده سیفتر ببافین که اینا عرضش کوتاه کوتاه باید که این گوشه ها زودتر خودر بیاره بالا. اینجا مثلا من کوتاه کوتاه در نظر تقریبا بافتم که اینا کوتاه تر باید. این سونه رشلتر ببافیم، سوستر ببافیم که اینا زودتر باید بالا که اینی تو صاف شنه. باز همینطوری ببافیم تا یک مثلا 4 انگشت ایناره اینقدر. باز دست خواهی توی داخلش کنیم. حالا که گوشا پایینه، سرایش پایینه. این یه خورده نخه بکشیم. اینی نخه اینا کتاتر باید. برای لیف هرچی که کم باید باریکتر باشه خوبتره، ظریفتر میاد. اگر زخمتر بود، لوکتر بود لیف یادم خیلی چیز میشه، زخم میآید. بعد وقتی شستن خیلی سنگین میشه، تر میشه. دیگه گوشم که رسیدیم دیگه اینجا یک دانه دیگه نمی بافیم که بغلا بازی بغل طرف بغل واز شده میره. همیت ادامه میتیم. 3 تا زنجیر دوباره می بافم اینطوری. دوباره برمیگردیم. کاری ما میتونه ادامه داره. می بافیم برمیگردیم، می بافیم برمیگردیم تا که اندازه دست یادم شوه. اینقدر ما یه لیفر بافتم بلند شد تا آخر. سرش یک چند تا پنیرک هم بافتم. پنیرک شما بلدین و دفعه دیگه هم در یک ویدیو دیگه هم توضیح یک کمی دادم. حالا این در نظر از ما لیفی از ما کامل شده. شما اگه دوست داشتین این دایره را میتونین کلانتر کنین، کلانتر ببافین، بعد جای دست ببافین که دایره بیشتر نمایان شه، کلانتر شه. اگه دوست داشتین، اگه نداشتین که همین اندازه خوبه.
ولی در دست از ما که خوبه. اگه شما دوست داشتین که دایرهش کلانتر شه، خب دایرهش بزرگتر ببافین، اون موقع شروع کنین در جای دست که ایتر بالا بافته بیاین. که در نظر از من زیاد وقتی که شوشتیم آمیانه برای شما بگویم زیاد جب جب میکنه، 4 طرف شور میخوره، لول میخوره اینطوری. من اندازه دیز خود دوست دارم که لیفیم باشه. دیگه اینی کامل شده. روی دیگه هم بافتم از رنگ دیگر صورتی. اینم پشتش هسته یا رویش هسته فرق نمیکنه، دوش یک رقمه. اینم یک دایره بافتم، بعد اینجا جای دست بافتم، اینم پنیرک بافتم. حالا میخوام این دوتا را با هم یک دورش چیز کنم، با قلاب محکم کنم که لیف شه. شما میتونین جای دست را اگر دوست داشتین کمی باریکتر ببافین که باریکتر بیاید. اینطوری دوست داشتین کمی بیشتر میکنین، ولی باید اندازه‌ای باشه که دست منش داخلش راحت تر بره. اگه دایرهش بزرگتر کنین دایرهش بیشتر نمایان میشه، ایش باریکتر معلوم میشه. اینجا من اندازه دست کردم بابی میلی خودیم، شما میتونین نیر بزرگتر کنین. این دوتا یک اندازه شده. من میخوام این دورای زیر با قلاب ببافم، شروع کنم ببافم، باز اون موقع باز سلی کنیم. پشتی کمی باز شده. شما دوست داشتین از 2 رنگ استفاده میکنین، دوست داشتین از 1 رنگ استفاده میکنین. من به خاطر 2 رنگ بافتم که معلوم شه او طرفش با این طرفش معلوم شه. دوستا شما چند تا لیف که بافتین دیگه میتونین خوبتر قشنگتر با طرح میتونین درست کنین. حالا این که یک روش کاره که از اولش سخت آدم چطوری سر کنه، چطوری ببافه. از او بعد که یک دفعه آدم کار آدم راه افتاد و غیر آدم خود آدم هرچی در ذهن آدم که یک چیز بهتر آمده که آدم همونطوری جور میکنه میبافه، از این بهتر هم در میایه. مثل دندان موشی وری بغلاش همه دورش میبافیم تا دفعه دوری آخر بیرسه.
اینطوری شد. شما میتونین دایرش بزرگتر کنین که هنوز کلانتر بیایه. این طرفش صورتیه، این طرفش هم سفید و رنگ رنگیه. میتونین از یک رنگ استفاده کنین. میتونین وقتی که یک دفعه که سادهش بافتین، دفعه دیگه میتونین طرح درست کنین، سراخ کنین اینطوری قشنگتر بیایه. یا دورایش کوچکتر ببافین یا بزرگتر ببافین. میتونین دورای زیرم پنیرک ببافین اینطوری بزرگ که معلوم شه، مثل دهن زیوری اینطوری. دورایش هم میتونین اینطوری ببافین. خدا کنه که دوستا خوشتان آمده باشه، یک چیزی شما یاد بگیرین دیگه. ما زیاد شما نریم، کانال ما لایک و سابسکرایب بیاد تا نره دیگه. خداحافظ شما دیگه.